اختناق شکن، الهام دهنده و افشاگر، امید بخش، ترویج کننده شعارهای مردم، معرفی کننده سیمای حقیقت به مردم، بن‌بست گشا و پیشبرنده، سازمانده و گسترش یابنده. اینها توصیف یک نام است، کانون شورشی. دستانی که جرقه های انقلاب را می زند و آتش آزادی خواهی را گر می دهد و شهر شورشی می آفریند. تولدش کی بود؟ قیام دیماه 1396. وقتی که جامعه خروشان ایران تجربه اش را در یک شعار خلاصه کرد. او از دل یک قیام جوانه زد و به سرعت در همه جای ایران رویید. ستاره‌ای که شب و روز درخشید. جاسوس کانون شورشی هسته نیست. در حمایت از شورشیان و قیام جنوبان، مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر رئیسی، درود بر رجبی. درخششش در سالهای اخیر بسیار زیاد بوده است. از این رو تنها به گزارشی از سالی که گذشت نگاه کنیم. تهاجم کانون‌های شورشی به اداره کل تعزیرات حکومتی در خراسان رضوی، بردن پیام‌های رهبری مقاومت و تصاویر اونها طی ده‌ها عملیات به طور مشخص در تهران و کلان شهرها مثل تبریز، اصفهان، شیراز، مشهد، رشت و سایر شهرها و همینطور بیش از 2000 عملیات تعرض به بنرها و نمادهای سرکوب رژیم و به آتش کشیدن اونها و مجموعی از عملیات دیوار نویسی و نصب بنر که بسیار چشمگیره. برخی از تهاجم‌هایش در ماه‌های اخیر از این قرارند. این کانون‌های شورشی تمامی فعالیت‌های خود را با استفاده از کمترین امکانات و زیر شدیدترین کنترل پلیسی و شبکه دوربین‌های کنترلی انجام دادند. از مهمترین کارزارهای یک سال گذشته کانون‌های شورشی، قطع شبکه‌های رادیو تلویزیونی رژیم و تسخیر سامانه‌های نهادهای مختلف نظام آخوندی است که به طور خلاصه از این قرارند: 7 آبان 1400 قطع برنامه‌های 27 شبکه رادیو تلویزیونی سراسری رژیم. درود بر رجوی! ولی امروز ما همچنان افتخار می‌کنیم که وقتی گفتیم مرگ بر ارتجا پاش ایستادیم، همچنان همزمان کانون‌های شورشی بیش از 400 سرور رادیو تلویزیون رژیم را منهدم کردند. 23 اسفند 1400 تسخیر سامانه‌های وزارت سانسور خفقان رژیم تحت عنوان فرهنگ و ارشاد اسلامی. 15 اردیبهشت 1401 تسخیر سایت‌ها و سامانه‌های وزارت جهاد کشاورزی. 12 تیر 1401 تسخیر و انهدام سایت‌ها و سامانه‌های سازمان فرهنگ و ارتباطات اسلامی، مرکز صدور ارتجاء و تروریسم رژیم آخوندی در تهران. 12 خرداد 1401 تسخیر 5138 دوربین کنترلی
مورد استفاده بیت خامنه ای و مقر رئیسی جلاد، وزارت اطلاعات، سپاه پاسداران، نیروی سرکوبگر انتظامی و قبر خمینی دجال نصب شده در شهرداری تهران. از این روست که در قیام اخیر که از شهریور ماه آغاز و به انقلاب تبدیل شده است، جوانان ایران روش‌های این کانون‌ها را به سنت جاری خود تبدیل کردند. و به همین خاطر حرکت‌ها و جوشش کانون‌های شورشی این روزها استراب و حراس بزرگی را در قلعه پوسیده حاکمان انداخته است. دشمن تهاجم ترکیبی بر علیه ما را انداخته و ما باید دفاع بکنیم و حمله ترکیبی هم داشته باشیم. نتیجه این که فعالیت‌های کانون‌های شورشی در عرض 4 سال گذشته آتش‌زنه و استمرار دهنده قیام‌های بزرگ مردم ایران در آبان 1398 و انقلاب اخیر است که همچنان ادامه دارد. نیرویی که همچنان هر روز برخلاف ریزش نیروهای رژیم آخوندی در سراسر کشور پیاپی تکثیر می شود و بازوی بزرگ انقلاب مردم ایران است. درود بر مجاهدین، مرگ بر خامنه ای، مرگ بر رئیسی جلاد. حاضر حاضر حاضر، منتظریم، منتظر دستوریم. درود بر مجاهدین خلق، مرگ بر خامنه ای، مرگ بر خامنه ای خائن وطن فروش. فرمانده، ما منتظر فرمان آتش هستیم. حاضر حاضر حاضر. مؤسسان پنجم ارتش آزادبخشی ایران، حاضر حاضر حاضر. هر کدوم از اینا سینه دشمنای ایرانو میشکافه.